درود به خوبان و همراهان عزیز. به جز آب نوشیدنی شما چیست؟ چای یا قهوه؟ اگر قهوه می نوشید این ویدیو را حتما ببینید و اگر چای می نوشید باز هم این ویدیو را ببینید. ما در این ویدیو به خواص شگفت انگیز قهوه می پردازیم. اگر تا به حال در کانال ما سابسکرایب نکردید همین حالا این کار را انجام بدید تا از آپلودهای بعدی ما مطلع شوید. ضمناً منابع همه ویدیوهای ما در قسمت دیسکریپشن هر ویدیو آورده شده و شما میتونید به اونا مراجعه نمایید. قهوه نه تنها انرژی شما رو بالا میبره بلکه نوشیدن چند فنجان قهوه در روز میتونه خطر ابتلا به دیابت نوع 2 و افسردگی رو کاهش بده. همچنین سبب کاهش وزن شما بشه و کمک کنه تا زندگی طولانی تری داشته باشید. فقط به خاطر داشته باشید که متخصصان توصیه میکنند اگر باردار هستید یا در حال شیردهی هستید مصرف کافئین رو قطع یا محدود نمایید. خواص شگفت انگیز و جادویی این نوشیدنی محبوب و پرطرفدار: 1. انرژیزا است. کافئین محرک سیستم عصبی مرکزیه و با مهار ترشح آدنوزین سبب ترشح بیشتر دوپامین در مغز می شود و از این طریق خستگی رو از بین میبره و سطح انرژی بدن رو بالا میبره. قهوه سرشار از کافئینه. در مطالعه‌ای که بر روی ورزشکاران انجام شد مشخص گردید جذب کافئین قبل و در حین ورزش خسته شدن ورزشکاران رو 12% به تعویق انداخت و اونا دیرتر خسته شدن. شماره 2. خطر ابتلا به دیابت نوع 2 رو کاهش میده. پژوهش‌ها نشون داده که مصرف منظم قهوه در دراز مدت ممکنه با کاهش خطر ابتلا به دیابت نوع 2 همراه باشه. و در مرور 30 پژوهش مشخص شد که مصرف هر فنجان قهوه در روز خطر ابتلا به دیابت نوع 2 رو 6% کاهش می‌دهد و این به دلیل توانایی قهوه در حفظ عملکرد سلول‌های بتا در پانکراس شماست. سلول‌های بتا انسولین تولید می‌کنند و انسولین هم سطح قند خون رو تنظیم می‌کنه. توجه داشته باشید که قهوه به تنهایی برای پیشگیری از دیابت نوع 2 مؤثر نیست. شما باید وزن سالمی داشته باشید، غذاهای سالم بخورید و ورزش کنید تا از این بیماری پیشگیری نمایید. علاوه بر این قهوه دارای آنتی اکسیدان‌های زیادی است که سبب افزایش حساسیت انسولینی، کاهش التهاب و افزایش متابولیسم می‌شود که همه اینها باعث کاهش احتمال ابتلا به دیابت نوع 2 می‌شود. شماره 3. از سلامت مغزتان حمایت می‌کند. پژوهش‌ها نشون میده که قهوه از شما در برابر بیماری‌های آلزایمر و پارکینسون محافظت می‌کنه. مرور 13 پژوهش نشون داد افرادی که به طور منظم قهوه مصرف می‌کردند به شکل معنیداری کمتر دچار بیماری پارکینسون شده بودند و حتی مصرف قهوه در دراز مدت پیشرفت بیماری پارکینسون رو آهسته کرد. در مرور 11 پژوهش دیگر بر روی بیش از 29,000 نفر نشون داد افرادی که قهوه زیاد می‌نوشیدند کمتر دچار بیماری آلزایمر می‌شدند. در کل نتایج چندین پژوهش دیگر هم نشون داد که مصرف متوسط قهوه خطر زوال شناختی و زوال عقل رو کاهش میده. شماره 4. سبب از دست دادن وزن میشه. پژوهش‌ها نشون داده قهوه چربی سوزه و سلامت روده رو حفظ میکنه که هر دو اینا باعث کاهش وزن میشه. در مرور 12 مطالعه مشخص شد مصرف بالای قهوه سبب چربی سوزی به ویژه در مردان میشه و در پژوهش دیگری نیز مشخص شد افزایش مصرف قهوه در زنان باعث چربی سوزی میگردد. علاوه بر این مطالعات نشون داده افرادی که 1 تا 2 فنجان قهوه در روز مصرف میکردند در مقایسه با اونایی که 1 فنجان یا کمتر در روز قهوه می نوشیدند 17% فعالیت بدنی بیشتری داشتند و افزایش فعالیت فیزیکی خود موجب کاهش وزن می‌گردد. شماره 5. خطر ابتلا به افسردگی رو کاهش میده. تحقیقات نشون داده که نوشیدن قهوه خطر بروز افسردگی رو کاهش میده. مرور نتایج 7 پژوهش نشون داد که نوشیدن هر فنجان قهوه در روز خطر بروز افسردگی رو تا 8% کاهش میده. در مطالعه دیگری مشخص گردید نوشیدن حداقل 4 فنجان قهوه در روز نسبت به 1 فنجان قهوه در روز خطر ابتلا به افسردگی رو به شکل معنیداری کاهش خواهد داد. حتی در پژوهشی دیگر بر روی بیش از 200,000 نفر نشون داد نوشیدن قهوه خطر مرگ ناشی از خودکشی را کاهش می‌دهد. شماره 6. از شما در برابر بیماری‌های کبدی محافظت می‌کند. تحقیقات نشون داده که قهوه سبب سلامت کبد و محافظت از اون در برابر بیماری می‌گردد. در مطالعه‌ای که انجام شد مشخص گردید نوشیدن بیش از 2 فنجان قهوه در روز خطر اسکار و صدمات کبدی و سرطان کبد رو در بیماران کبدی کاهش خواهد داد.
پژوهش دیگری نشون داد که خطر مرگ ناشی از بیماری مزمن کبدی در اکثر افرادی که قهوه می نوشن کمتره. طوری که نوشیدن 1 فنجان در روز تا 15% و نوشیدن 4 فنجان در روز تا 71% این خطر رو کاهش می دهد. در تحقیق دیگری که اخیراً انجام شده است، مشخص گردیده نوشیدن قهوه سفتی کبد رو کاهش خواهد داد. سفتی یا استیفنس کبد معیار اندازه‌گیری فیبروز کبدی و تشکیل بافت اسکار در کبده. تجمع چربی بیش از حد در کبد باعث التهاب، مرگ سلولی، زخم و اسکار و نهایتاً فیبروز کبدی می شود. بر اثر زخم‌های مزمن در کبد، بافت اسکار جایگزین بافت سالم کبدی میشه. با از بین رفتن بافت سالم کبد، این اندام حیاتی توانایی و عملکرد خودش رو از دست میده و در صورت عدم درمان ممکنه به سیروز کبدی، نارسایی و سرطان کبد تبدیل شود. شماره 7 از سلامت قلب شما حمایت میکند. تحقیقات نشون داده است که نوشیدن قهوه برای سلامت قلب مفیده. طوری که نوشیدن 3 تا 5 فنجان قهوه در روز 15% خطر بیماری قلبی رو کاهش می‌دهد. در مرور 21 مطالعه مشخص گردید که نوشیدن 3 تا 4 فنجان قهوه در روز خطر بروز سکته مغزی را 21% کاهش می‌دهد و در پژوهش دیگری که بر روی بیش از 21000 نفر انجام شد، مشخص گردید افزایش مصرف قهوه ارتباط معنیداری با کاهش خطر نارسایی قلبی دارد. توجه داشته باشید کافئین میتونه فشار خون رو بالا ببره، پس افراد مبتلا به فشار خون درمان نشده بایستی قهوه رو با احتیاط مصرف کنند. و خلاصه این که نوشیدن قهوه سبب کاهش خطر بروز بیماری قلبی، سکته مغزی و نارسایی قلبی خواهد شد. شماره 8 طول عمر رو افزایش خواهد داد. برخی تحقیقات نشون میده که قهوه به دلیل خواص بالقوه فراوانی که داره میتونه به افزایش عمر کمک کنه. مرور 40 پژوهش نشون داده که مصرف 2 تا 4 فنجان قهوه در روز خطر مرگ به علت کهولت، چاقی و الکل رو کاهش میده. مطالعه دیگری بر روی 1567 نفر با پیگیری 12 و 18 ساله نشون داده که نوشیدن حداقل 1 فنجان قهوه در روز خطر مرگ در اثر سرطان رو کاهش خواهد داد. جالبه بدونید در یک مطالعه آزمایشگاهی بر روی مخمرها مشخص گردید قهوه با محافظت اونا در برابر رادیکال های آزاد و آسیب DNA سبب افزایش قابل توجه در طول عمرشون شد و در کل مطالعات بیشتری در این زمینه بایستی انجام گردد. شماره 9 عملکرد ورزشی شما رو افزایش میده. قهوه اغلب به عنوان یک تقویت کننده عملکرد توسط ورزشکاران استفاده میشه، چون اونا به دنبال بهبود عملکرد و افزایش سطح انرژی هستن. مرور 9 مقاله علمی نشون داد که نوشیدن قهوه قبل از تمرین در مقایسه با گروه شاهد عملکرد ورزشی افراد مورد مطالعه رو افزایش داد. مطالعه دیگری در 126 نفر از سالمندان نشون داد که نوشیدن قهوه با بهبود عملکرد فیزیکی و سرعت راه رفتن سریعتر همراه بود. علاوه بر این مرور مقالات علمی نشون داد مصرف متعادل کافئین عملکرد ورزشی و توان بدنی رو افزایش داده و خستگی رو به تعویق میندازه. با این حال نتایج متفاوت بودند. بنابراین محققان نتیجه گرفتند که کافئین ممکن است بر افراد به صورت متفاوت تأثیر بگذارد. شماره 10 خطر ابتلا به نقرس را کاهش می‌دهد. نقرس نوعی آرترید یا التهاب مفاصل است که با ورم، قرمزی، خشکی و درد مفاصل بروز می‌کند. علت نقرس تجمع بسیار زیاد اسید اوریک در بدن می باشد و طبق تحقیقاتی که وجود داره قهوه سطح اسید اوریک رو در خون کاهش می دهد. توجه داشته باشید مصرف متعادل قهوه یعنی نوشیدن 3 تا 4 فنجان در روز برای همه سودمند است، به جز زنان باردار و شیرده، کودکان و نوجوانان و افرادی که پزشک مشخص می کند نباید قهوه بنوشند و اینکه همین امروز این کارو انجام دهید. برای حداکثر استفاده از فواید فنجان قهوه روزانه‌تون نوع شیرین کنندتون رو تغییر بدید. یعنی به جای استفاده از شکر از شیرین کننده کم کالری طبیعی مانند استویا استفاده نمایید یا 1 قاشق کوچک دارچین برای طعمدار کردن قهوه‌تون اضافه کنید و از شکر پرهیز کنید. در پایان از اینکه تا آخر این برنامه همراه من بودید سپاسگزارم. این ویدیو رو جهت آگاهی بیشتر با دوستان خود به اشتراک بگذارید. لایک، سابسکرایب و کامنت های شما باعث بیشتر دیده شدن ویدیوهای آموزشی ما می شود. شاد، سلامت و پیروز باشید تا برنامه بعد. بدرود.